ادامه صبح زندگی تماشا میکنیم و یک سلام خاص به ایزایی که در این آخرین دقایق با ما پیوستن. خب حال هم مهمان داریم، آقای سعید محمد بصیر هاشمی با ما هستند، از جمله جوانایی که آوازخوان هستند. ایشان خوش آمدید میگیم. صبحتون بخیر. تشکر. در قدم نخست ما سلامای خود خدمت بیننده های عزیز تقدیم میکنم و تشکر میکنم از همکاران تکنیکی. البته آقای هاشمی چندین بار سالهای خصوصا پسین در برنامه بودن. میخوایم که سوالات یک مقدار کلیشه‌ای و تکرار مطرح نشه که چی غذا را خوش دارین، چند آهنگ دارین و چه وقت خواندین و اینان. فقط از اینجا آغاز میکنیم که در هنر موسیقی، در دنیای موسیقی الگویتون کی بوده؟ هر کسی که در 7 شهر هنر میه یک کس الگوی خوب قرار میده. ما میخواستم در هنر کسی را الگوی خود قرار بدم. وقت اولین آهنگ خود که خواندم آواز خودم به گوشم رسید. برای من این موضوع ثابت شد که من دنیای جدید هنری خود دارم و دنیای جدید هنری ما برمیگرده به گذشته خودم. در رابطه به این بگوین که شما دوست دارین که در دنیای هنر چقدر محبوب و مشهور باشین و تونستین به موعد برسین؟ مطرح شدن دو معنی داره، خوب و بد. اگر مطرح شدن توهم با محبوبیت باشه، ما فقط کامیابی یک هنرمند است. یک آوازخوان همیشه به این فکر نکنه که خود چگونه مطرح بسازه، به این بیاندیشه که چقدر با ارزش است. اگر طلا قرنها در زیر خاک باشه، باز ارزش کیفیت خود دست نمیده. اگر ما آهن آب دیده بسازیم، با او موادهای محافظتی اضافه کنیم، باز آهن زنگ میزنه، چرا که سرنوشت محتومیش است. در آسمان ستاره های زیاد وجود داره. ستاره ها زیبا و مطرح هستند، مگر آفتاب با ارزش است. اگر یک ستاره در آسمان کم شود کدام تغییرات به زمین نمیه. اگر آفتاب از بین بره این زمین به سیاهچال تبدیل میشه. پس بنابراین من دوست دارم که با ارزش باشم. هاشمی عزیز، در هنر موسیقی چه فاکتورهایی وجود داره که یک هنرمند یا آوازخوان بیشتر توانایی میبخشه؟ یک و جز بعدی سوال این است که تصویری که شما خودتان از کار خود در ذهن دارین چه تصویر است؟ چه فاکتورهایی سبب شده که شما تا این دم پیش آمدین؟ یکی از نماد اصلی که برای هر فرد اراده میبخشد اعتماد باورمندی به کارش است. شما اعتماد باور کامل دارین؟ اعتماد به نفس تصویر ذهنی است و آرامش یکی از دیگر ویژگی هایی است که در موقعیت ها خونسردی را حفظ میکند. اعتماد به خداوند قبل از هر چیز مهم است. آهنگای هنری هم تفهیم کننده به بینندگان است. شناخت و معرفتم جامع است. با چالش ها آرام و خونسرد مبارزه میکنم و باورهایم را متزلزل نمیسازم. این نمونه خوب از موفقیت هاست. مسئولیت پذیری نشانه نیرومندی است. میخوام با موفقیت ها به پیش بروم. تصویر روشن از آینده دارم. آهنگایم بیانگر از سبک به خصوصم می باشد. خوش ندارم از کس تقلید کنم، چون به مقتضیات عصر خود می اندیشم. چیزای نوی را می کنم، از تحولات و انکشافات عصر جدید بهره می گیرم. میخوام روز در رقابت‌های دوستانه بین المللی شرکت کنم و افتخارات در عرصه هنر. حالا از فاکتورهایی که عنوان کردین و قلمداد کردین همیشه در وجود شما هست؟ این مردم تعیین میکنه. شما از رقابت گفتین، اما ساله در آریانا جشنواره برگزار میشه، یعنی جشنواره موسیقی آریانا و هنرمندای معاصر از سر جهان در اینجا اشتراک میکنن و جایزه‌ای را نصیب خود میسازن. میشه این رابطه نظرتون بگین و پیامی که به هنرمندای ما دارین؟ برگزاری جشنواره های موسیقی در چند سال اخیر توجه و ابتکار تلویزیون محترم آریانا بوده که راندازی شده. با حساب ارزش های فرنگی در راسته تقویت موسیقی یک گام زنده به شمار میره. پیام مشخصش یادبود و قدردانی از فعالیت های هنرمندان قبلی است که در این راه زحمات فراوان را متقبل شدن فراموش نشود. فاکتور دومی جلب کننده برای تشویق و اعتماد جوانان کنونی است. کسی که سرکار با مسائل موسیقی داره تا فرصت‌های به دست آمده من حیث نسل فردای کشور تاریخ معاصر را بارور و غنی سازد. هاشمی عزیز، وقتی کسی میخواد هنرمند شود، یک هنرمند محبوب و مطرح، آیا همیشه باید تقلید بکنه یا نه اینکه از خود چیزی داشته باشه، سبک و روش و طریقه خاص خود را داشته باشه؟ اگر ما امروزه میبینیم در افغانستان تا بسیار هنرمندایی که خود را چیز فهم میدانن و بالای خود حساب میکنن معمولا کپی میخوانن، کمپوز هندی را میارن، کمپوز امریکایی را میارن، کمپوز ترکی را میارن، یا مثلا یک آهنگ که 30 سال یا 40 سال پیش یک هنرمند سابقه دار ما خوانده او را فقط یک کمی چی میکنه، یا شعرش تغییر میده یا موسیقیش او را میخونه، باز میگه یا آهنگ از ماست، کمپوز از ماست، شعر از ماست، در حالی که هیچ چیز از خودش نیست. پس وقت تقلید باشه بحث ژنتیک در کجا معنا و مفهوم پیدا میکنه؟ کلاسیک دارای قوانین خاص خود است. اگر از طریق تقویت استعداد گام برداریم با یقین از موسیقیدانان معروف جهان خواهیم شد. سعی کنیم تا خودمان باشیم. مقلد تنها یک دهم استعداد قدرت فکری خود را به کار می اندازد. او در نیم از رویا و نیم از حقیقت به سر می برد. اگر ما بخشی از نیروهای بالقوه خود به فعل درآوریم می‌بینیم منابع جسمی فکری ما وسیع است که می‌تواند نامحدود بودن را برطرف کند. البته نیاز به توانایی است.
ما و شما از دایره این نظر بیرون نیستیم، دارای نیروی عظیم هستیم. برای ثبوت این ادعا بهتر است از دانش ژنتیکی کمک بگیریم که در بدن ماست. ژنتیک یعنی چی؟ ژنتیک به معنای ارژن، موروژن، علم وراثت، بخش از زیست شناسی که درباره چگونگی صفات موروژن و عوامل ارژن بحث میکند. ژن عامل وراثت واحد انتقال کروموزوم است. کروموزوم یک از رشته‌های درون هسته سلول است که رشته‌های کوتاه را در موقع تقسیم سلول از دانه‌های کروموژنی به وجود میاره و بخش مهم اثر تشکیل میده که صفات و اختصاصات ارژن شناخته شده. مثال در یک صنف 20 کسا درس میخوانه اما یک شخص اول نمره است. خداوند بعضی را از بعضی برتر ساخته. یک آوازخوان با کمک دیگران میتونه کلیپ خود تغییر بده اما فطرت هنری خود تغییر داده نمیتونه، چرا که هنرمند زاده میشه ساخته نمیشه. خب آقای هاشمی، شما گفتین که کسی الگویتان نیست و خودتون از خود یک راه جداگانه انتخاب کردین و خودتون میخواید الگوی خود باشین. با آواز کدام هنرمند اگر علاقه داشته باشین یعنی علاقه ندارین به کسی؟ ما منحصر به سبک و ویژگی های خود هستم و میخوایم در بحر عظیم هنر موسیقی با انکشافات تازه گام بردارم و یک خدمت به فرهنگ و هنر افغانستان انجام بدم. ما تا حال چند آهنگ دارین؟ تصویری هستن؟ کدام آهنگ اولتون کدام آهنگ بود؟ چقدر میان مردم گل کرد؟ ما موسیقی را زمان آغاز کردم که خود شناختم. وقت به من موقع را داد که موسیقی را به شکل علمیش بیاموزم. در اثر گذشت زمان اولین آهنگم شاهی مدینه بود و تعقیبش آلبوم پاور آف سانگ و امتداد نور و فعلا 130 پارچه تصویری از کارهای هنری خود دارا می باشم که 50% از آهنگای ما شبکه‌های محترم تلویزیونی تصویری ساختن و 50% دیگه شده در قسمت ویدیو کلیپایم همکاری کردن. محترم نصیر نایب خیل که من از لطفشان قلبا تشکر میکنم. کمپوزا و تصنیفای آهنگ ها از کارهای هنری خود میکنم. بله هاشمی، در هر هنر در هر بخش وقتی یک بزرگ بر ما نصیحت میکنه یا چیز بر ما میگه که خوب است یا بد است، تو او را میپذیری، شما او را میپذیرین دقیقاً که این خوب است یا بد؟ یعنی چقدر از تجربه و از کسایی که پیشکسوت هستند چند جامه و لباس را کهنه کردن در هنر موسیقی یک جوان هنرمند باید یاد بگیره؟ هنرمندان گذشته یک بخش از جامعه ما بودند. ذهن ما پیچیده ترین کامپیوتر زمین است. تکنولوژی به سرعت در حال تحول و تغییر است. ما مسئولیت زمان خود داریم از چیزهای خوب و گذشته بیاموزیم اما نه به اندازه که تاریخ زمان خویش را فراموش کنیم. حقیقت یک اصل است. بهتر از پیرامون کارکردهای زمان خود بیاندیشیم. تکنولوژی زندگی بشر را چقدر متحول ساخته. تاریخ بشر پربار است. دیروز انسان‌ها در مغاره ها زندگی می‌کردند، امروز در جهان ساینس و تکنولوژی، علم و دانش. حالا اگر زمان فعلی ما بدتر از زمان گذشته ما باشه باز امور تعقیب بکنیم. مثلا شما می‌بینید امروز وضعیت موسیقی را هیچ اصلا برابر نمیشه، مقایسه نمیشه با وضعیت موسیقی 30 سال پیش در افغانستان. حقیقت تلخ است و گفتنش دشوار. زیرا آنچه شنیدیم و یا قسما می‌بینیم با آن دستاورد موفقیت گفتن نمی‌تونم. نمیخوایم بگوییم چی درست است و یا چی غلط است. بهتر است مردم قضاوت کنند. یقینا اشخاص آگاه مسائل را از دید استعداد یک هنرمند در مقایسه با نرم‌های قبول شده بین المللی قضاوت میکنند و به حقیقت پای. حالا عکس العمل خودتان در مقابل چالش‌ها چی هست؟ مثبت یا منفی؟ در حقیقت چالش یکی از شاخه‌های درخت حسادت و تنگ نظری است که با آن موانع مشکل هم گفته میتونیم. این عمل ناپسندیده که تعریف مثبت از منافع ملی ندارد همواره در درازی تاریخ بشر وجود داشته. در تقابل با اندیشه، تفکر علمی دانشمندان، نوابغ، مبتکرین، هنرمندانی که دید وسیع جانبینی در امر پیشرفت‌های نوین داشته برخورد سلیقه‌ای صورت گرفته و میگیرد. چیز نو نیست که رسالت و اهداف هنریم را متوقف سازد. آقای هاشمی، اگر بریم سر تحصیلاتتان، میشه بگین از تحصیلاتتان لیسانس هستین، روز پاس هستین؟ ما تحصیلات ابتدایی را در لیسه امانی خواندیم و بعدا سند فراغت از لیسه حالی سید جمال الدین افغان حاصل کردیم و مدت 6 سال در رشته هاردور گرافیک درس خواندیم و اسناد کمبریج کامپیوتر کالج آف ساینس به درجه بی ای یعنی لیسانس حاصل کردیم. اما دوست دارم که یک هنرمند باشم. شما یعنی مسلکی وارد صحنه شدید در هنر؟ بله. بله. میشه بگین که موسیقی چه زمانی در جهان به وجود آمد؟ هنرمند چه زمانی به وجود آمد؟ اولین هنرمند کی بود؟ آغاز موسیقی در دنیا. انسان‌ها در اثر گذشت زمان پی بردند که یک استعداد هنری در وجودشان وجود دارد. الهام گرفتن از بلبل‌های نغمه سرا، از غرش دریاها. اگر ما 5 دوره فرماسیون اقتصادی و اجتماعی را مورد ارزیابی و توجه قرار بدهیم، می‌بینیم در دوره سنگ همه چیزها بسیار به شکل ابتدایی بود. آلات موسیقی از سنگ و شاخ‌های جناوران و بالاخره از پوست حیوانات به وجود می‌آمد و در همون زمان
به خاطر شادی و غم و خطرات طبیعی با اشارات مخصوص خودشان توسط طبلی که از پوست حیوانات ساخته شده بود استفاده میشد. مثلا یک سنگ به هم میزدن، یک صدا به وجود می آمد. به هر ترتیب هر دوره تاریخ نسبت به دوره گذشته مترقی بوده. موسیقی از آغاز مغاره‌نشینی ها به اشکال گوناگون وجود داشته، در اثر سیر زمان تا به امروز در حال انکشاف و تکامل است. سیر تاریخ بشریت توقف نمی کند، همواره به سوی پیشرفت‌های نوتر از گذشته در حرکت است. تشکر از بصیر هاشمی. وقت ما به پایان رسیده. در اخیر هم یکی از آهنگای تنه می‌بینیم، درست است؟ بله، یکی از آهنگایم است که به نام توی اندیشه است. در لوکیشن زیبای افغانستان ثبت شده. این آهنگ قضاوت به بیننده ها میکنه. سپاس از شما. چرا در ازبکستان تاجیکستان نرفتید که در افغانستان آمدین؟ دیگه کشوری که اصلا هیچ موقعیت خوب نداره، دخترام نیست که اینجا برقصه کلاب. ما در کارهای هنری خود مبالغه نمیکنم و سر و صدا را نمیندازم و یقین دارم که امیر روش درست است. باورم داره. بله. آفرین. تشکر از بصیر هاشمی، آوازخوان جوان کشور ما. در فرجام اظهار امتنان تربیت چیزا خوشحال اسفی. البته دیشنبه پر است پو بجو ل روزانه منصف سر اساس بدرنه خدمت چوپر کدریگو تربیت علا پامن استری ماشی. سپاس از همکاریتان تا این لحظات. جمعه خوش براتون آرزو میکنم. موفق